درود بر شما. سلام. خوش آمد میگم به شما و خوشحالم که امروز در خدمت شما هستم. امروز قصد داریم با روزها در زبان فارسی آشنا بشیم. لطفاً چنانچه علاقه‌مند به یادگیری زبان و ادبیات فارسی هستید، این پیج رو سابسکرایب و جهت حمایت از من این ویدیو رو لایک کنید و به دوستان علاقه‌مند به یادگیری زبان فارسی معرفی کنید. درس امروز: روز، روز، امروز، امروز. لطفاً پس از من ویدیو رو متوقف و با صدای بلند تکرار کنید. دیروز، دیروز، پریروز، پریروز، پریروز. فردا، فردا، پس فردا، پس فردا. لطفاً این ویدیو آموزشی رو لایک و جهت حمایت از من این پیج رو سابسکرایب کنید. به زودی ویدیوهای آموزشی در این کانال آپلود و در دسترس عزیزان خواهد بود. لطفاً این پیج رو به علاقه‌مندان به یادگیری زبان فارسی معرفی و این پیج رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی آموزشی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. با امید دیدار. بدرود.